بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب، بنده فاطمه حیدری هستم، تجربه گر نزدیک به مرگ. تجربه من برای سال 97 28/1/97 لحظه زایمان و بعد از زایمانم هستش. لحظه‌ای که من زایمان کردم به دلیل خونریزی زیاد روح از تنم خارج شد و قبلش به دلیل فشار خون بالا و دیابت بارداری همیشه، یعنی هر ماهی یه بار 2 بار در بیمارستان بستری می شدم و بچه من به جایی که خرداد به دنیا بیاد، چون حال جسمی من بسیار بد بود، در 28/1/97 به دنیا آمد و دکتر اول به صورت زایمان طبیعی قرار بود به دنیا بیاد، اما به دلیل فشار خون بالا و ایست حرکت بچه، آزمون تستی که داده بود از 8 آزمون 6 آزمونش درست بود، 2 آزمون درست نبود و دکتر زنان زایمان تشخیص داد که باید سریع سزارین بشه و بندم چون فشار خون بالا داشتم و دیابت بارداری داشتم و ناراحتی قلبی داشتم، 5-6 تا دستگاه به من وصل بود و منو با ویلچر از زایشگاه بردن اتاق عمل و نم گفته بودم که طلاهامو از دست من جدا کرده بودن و قیچی کردن دادن به مادرم و وارد اتاق عمل که شدم، از ساعت 6 تا ساعت 7 صبح طول کشید تا بچه رو بیرون آوردن. از 7 به دلیل خونریزی شدید که من داشتم، 4 لیتر بیشتر از من خون رفته بود، فشار من که بالا بود رو 18 رو 20 بود، یهو اومد خیلی پایین در حدی که من هوشیاریمو از دست دادم و بعد از اینکه هوشیاری خودمو از دست دادم، خودمو بالای سقف دیدم. من یک روح هستم و یک چشم هستم و دارم پایینو میبینم، یه خانومی که افتاده و کل تخت و اتاق عمل و خون برداشته، چون من خونریزی شدید داشتم و خونریزی رحمم بند نمی اومد و برای همین فشار من که بالا بود یهو افت کرد و 4 لیتر بیشتر از من خون رفته بود و همین باعث شد که بنده به حالت کما یا به حالت بیهوشی برم و به هر حال از لحاظ جسمی کلا ادراکم از دست داده بودم و من خودم رو بالای سقف دیدم که از بالا دارم نگاه میکنم یه خانومی رو که افتاده، هیچ حسی بهش نداشتم، فقط مثلا دلم میسوخت که تو اون وضع افتاده و بیشتر حواسم به بچه بود و به مثلا مادرم که پشت در اتاق بیمارستان بود و تو حیات بیمارستان بود و نگران بنده بود. وقتی که به اصطلاح روح از تنم جدا شد و من خودم رو به صورت روح دیدم، وارد به سمت حیات، یعنی کشیده شدم به سمت حیات بیمارستان که اونجا مادرم رو دیدم و بعد خلاصه دارم میکنم، یعنی میخوام به صورت خلاصه بگم این قسمت رو، که من وارد همون تونل نور شدم که اون تونلی که برای من باز شد یک تونلی بود سراسر عشق، سراسر نور بود. من انگار اونجا خدا رو حس میکردم و حتی یک نوری بود به ته ته اون تونل بود که من باید این راه رو میپیمودم و به تونل میرسیدم، به اون نور میرسیدم و مقصد من همون نور بود و توی تونل نور که من بودم، وقتی که از اونجا عبور میکردم بسیار لحظات نورانی و روحانی خوبی داشتم و لذت خیلی خوبی داشتم، یه لذتی وصف ناشدنی که من حاضرم الان دوباره برم همون تونل رو به اصطلاح دوباره تجربه کنم، وارد اون تونل بشم، وارد اون نور بشم و اون فضا برای من دوباره تجربه بشه. خیلی حالت خوبی داشتم و این شد که بنده اونجا هنوز متوجه کامل نشده بودم که روح از تنم جدا شده و
فکر میکردم مثلا یه چیزی طبیعیه و انگار انس داشتم با اون لحظه. و اینکه با نور سمت همطوری که جلو میرفتیم، آیات قرآنی که من در بچگی زیاد میخوندم و حالا به هر حال تو زندگیم همیشه مطالعه میکردم میخوندم، به صورت حالت آواز مثل گنجشک، مثل یه پرنده، مثل یه آواز خیلی خوب بهشتی برام خونده میشد و متوجه میشدم که اینا به خاطر قرآن هام بوده، قرآن خوندنام بوده. و حالا من در قالب نصیحت نمیخوام بگم، ولی واقعا قرآن خوندن خوبه، هم تو این دنیا تاثیر داره هم تو اون دنیا. و سعی کنین هم قرآن بخونین و هم عمل کنین به قرآن. و تونل نور که داشتم میرفتم همینطوری سمت جلو که به اون نور اصلی برسم که اون مقصد من بود، 2 نفر همراه خودم حس کردم. اون 2 نفر یک پسر بچه بود که فوت کرده بود تو هم بیمارستان و یه پیرمردی بود که و من از اولی که اونا به دنیا آمده بودن تا آخر از ذهن من، از ادراک من گذشت و من درک کردم که اینا زندگیشون چی بوده، چرا فوت کردن، چه کار شدن و همه اینا رو من متوجه شدم. و به انگار ایستگاه اول یا میشه بگی آسمون اول که رسیدم، یه نوری رو کنار خودم حس کردم، حالت نور بود و انگار یه نفری بود که مثلا مراقبم بود، حواسش به من بود، منو دوست داشت، منم دوستش داشتم، حس خوب به من داشت و دوست داشت که من بمونم و اصلا از اونجا نرم. اونجا من متوجه شدم که دیگه روح از بدنم جدا شده و قراره بمیرم و دختر من یتیم بزرگ بشه. حالا در یک لحظه آینده بچه منم به من نشون دادن که من تصمیم گرفتم به خاطر بچه‌م که شده هر جوری شده برگردم و باید برگردم و تنها راه برگشت من این بود که به اصطلاح باید دیگران برای من دعا میکردن یا شخصی شفاعت منو میکرد که من برگردم. چند مورد حق و ناس داشتم که اونجا سری قبل توضیح دادم، اونا رو رفع و رجوع کردیم و یکی رو هم تو این دنیا رفع و رجوع کردم. البته حق و ناس های زیاد یادم، اینو بگم خیلی زیاد حق و ناس به گردن آدم هر روزه ایجاد میشه، اما از اونجایی که دیگرانم به هر حال حق ما رو ضایع میکنن یه جورایی انگار تهاتر میشه. من به صورت حقوقی دارم میگم، یعنی مثلا من اگه یه جورایی اون دنیا باید از هم بگذریم، من از اون بگذرم، اون از من بگذره تا راهمون باز بشه. ولی خب در کل چون سر زایمان رفته بودم، اون نوری که کنار من بود به من فهمون تو جات خوبه، تو بهشته. و من گفتم خب حالا که روح از تن من جدا شده، من دوست دارم برادرم که فوت کرده اونو ببینم. و همینی که تو به اصطلاح با خودم همین ذهن و همین چیزی که تو ذهنم بود تو همون فکر کردم، سر از قبر داداشم در روستامون که فوت به اصطلاح دفن شده و البته مشهد فوت شده ولی تو روستا دفن شده، در آوردم و تو قبرش رفتم و اونجا برادرم رو دیدم که با یه ظرف میوه نشسته بود، حالت تخماندنی منتظر من بود و میدونست که به اصطلاح من رفتم پیشش و گفت اینا رو، گفتم این ظرف میوه رو کی برای تو آورده؟ گفت که گفتم اینجا میوه داری؟ گفت اینا رو عمه ربابه برای من اخلاص خونده، برای من فرستاده. و سمت شمال قبرش دربی بود به سوی باغی که من وارد باغ شدم. اونجا لذت‌های بهشتی بود، مثلا حالا باغ میوه بود و جوی آب بود که و که من توی آب رفتم، توی قطره آب رفتم و آبازی میکردم و لذت‌های خیلی فراوانی رو اونجا تجربه کردم. و کنار باغ برادرم مادر بزرگم و مادر بزرگم و عمه مامانم اینا به استقبال من اومده بودن که فوت شده بودن. عمه مامانم تو 15 سالگی سر زایمان فوت شده بود و یه زن کاملا بهشتی و
بسیار جایگاه بالایی داشت. و مادر بزرگم همینطوری در جوانی به قتل رسیده بود توسط نامادریش که اونم جایگاه خیلی خوبی داشت، چون زن پاک و خیلی مؤمنه‌ای بود. و همینطور کسانی که از اقوام مادرم فوت شده بودن رو دیدم و وارد باغ و بهشتشون شدم و حتی سراغ پسر خالم رو اونجا گرفتم و به هر حال اونجا نمیخوام کلن بازش کنم، اما اونجا به من مرگ خیلی کسا رو گفتن و گفتن مثلا فلان کس بعد از تو میمیره، میاد اینجا یا میره فلان جا یا میره تو جهنم و فلانی خواهد مرد، فلانی اعمالش اینجوری، نگرانیم. و واقعا بعد از این که من به این دنیا برگشتم، بعد از چند ماه اون کسایی که میگفتن مرده و واقعا مردن و هنوزم به اصطلاح داره اتفاق میفته، همون چیزایی که من اونجا دیده بودم و به من گفته بودن. بعد خدمتتون عرض کنم که لحظاتی که من تو بهش بودم خیلی برای من خوب بود. من مثلا دوست نداشتم برگردم و تنها دلیل برگشتم بچم بود و شاید بگی 1% مادرم، به جرئت میتونم بگم 99% من به خاطر دخترم برگشتم تو این دنیا، چون مادر من بچه زیاد از دست داده بود. حالا قصه میخورد یه بچه دست بده، میگودیم این صبور خدا بسته، ولی بچه من آینده پیش مادرم بود اما سختی زیاد میکشید. بزرگ میشد، به هر حال تحصیلاتش خوب بود، ولی مادر داشته باشه و خدا رو شو گوش شیطون کرد. از وقتی که به هر حال بچه من به دنیا آمده من نذاشتم آب تو دلش تکون بخوره، ولی خب با نبود من خیلی شاید سختی هایی رو تحمل میکرد و اونجا حتی فقط اون نوری که کنار من بود دوست داشت که من بمونم، وگرنه برادرم و اقوام میگفتن تو که کربلا رفتی باید امام حسین شفاعت تو بکنه، از امام حسین بخوا که برگردی. و از این طرف مادرم و خاله مادرم و خیلی کسایی که به هر حال منو دوست داشتن، به من ارادت داشتن، دعا میکردن که من زنده برگردم و حالم خوب بشه. ولی بعضی آن بودن که دشمن من بودن و دوست داشتن من بمیرم. تو لحظه‌ای که من تو به هر حال رو از تنم جدا شده بود، اونجا متوجه شدم یه شخصی از نزدیکان من که نمیخوام اسمشو ببرم، خودش هم شاید بدونه کیه، ایشون طلاجات زمرد منو دزدیده بود و چون خونه من خیلی رفت آمد میشد، من کارگر داشتم، به هر حال اون بود اینا، من گفتم حتما یه کسی از کارگرا برده و بعد متوجه شدم این شخص برده و به کی فروخته، کجا فروخته. به یه خانومی توی قم فروخته بود که یه مبلغی گرفته بود و اون خانوم هم گردنش تاول زده بود به خاطر گردنی من، باز اون رفته بود به یه کسی دیگه فروخته بود و من متوجه شدم که الان اگه اون گردنی من می بود خیلی قیمت داشت، ولی خب به هر حال دیگه بردن. و اونجا من متوجه شدم، من حتی تا اون لحظه نمیدونستم که این دزدیده شده، فکر میکردم مثلا تو خونه گم شده یا یه جای گذاشتم فراموش کردم، چون خودم هم فکر نمیکردم با ارزش باشه، شناسنامه دار باشه، اما بعدها متوجه شدم اون هم با ارزش بوده هم شناسنامه دار بوده. و حتی یک چیز دیگه که اونجا من متوجه شدم اینه که برادرم خدا بیامرز در زمان که زندگی میکرد 100,000 تومان به یکی بدهی داشت. به من گفت من به فلانی بدهی دارم، درست از من گذشته ولی به خاطر اون من اذیتم، بعضی اوقات ناراحتم، باید بدهیشو بدی. که وقتی من برگشتم اون آقا رو پیدا کردم و به نرخ روز پولشو دادم و ازش حلالیت طلبیدم. بعد یه چیز دیگه که اونجا من متوجه شدم که سری پیش نگفتم اینو، حالا دلایلی نشد بگم یا وقت نشد یا به هر حال چون خیلی زیاد طول کشید، از 7 صبح تا 11:30 صبح من کلا هوشیاری نداشتم و اونجا هم خیلی برای من طول کشید، انگار 1000 سال من اونجا بودم. اونجا من حالا سری پیشم گفتم که خیلی کسا رو تو جهنم دیدم، خیلی کسایی که حق و ناس به گردنشون بود
توی مثلا جهنم سرمایی دیدم. یه بنده خدایی بود که من اونجا تو سرما دیدم، فکر نمی کردم این تا این حد اینقدر گناهکار باشه که بره. و حتی به من گفتن چون حق تورم خورده الان اینجا گرفتاره. و من وقتی به دنیا برگشتم، بعد از اون قضیه با اون نفر رفت آمد داشتم و یه پولی هم بهش قرض دادم و بعد اون قرض منو پیچون و گفت تو اصلا پول ندادی و من حالا به زور و اینا یه مقدار از پولم رو ازشون پس گرفتم، ولی نه همش رو، ولی یه ضرر خیلی هنگفتی به من زدن. اونجا متوجه شدم اون چیزی که در مورد ایشون اونجا دیدم درست بوده. ایشون حق و ناس گردنش بوده و به خاطر همین قضیه مالی نه تنها من، اشخاص دیگه هم صدها سال اونجا، صدها سال قیامتی، نه این دنیایی. یک چیزی رو که من متوجه شدم اونجا درک کردم این بود که این آقایی که به هر حال اونجا تو جهنم سرمایی بود، ایشون محب اهل بیت بود، حالا چه به ریا چه به ظاهر چه به واقعی، ولی خب به هر حال چون در حرمین رفت آمد داشت، به این دلیل دستش به ذریح خورده بود و به حرمین ارادت داشت، از آتش مبرا بود و آتش بهش کارایی نداشت. اینو نوری که کنار من بود به من فهموند دلیلشو. و اون کسایی هم که خیلی کسایی هم بودن که به اهل بیت ارادت داشتن ولی گناهایی میکردن مثل خوردن مال یتیم، که قرآن خودش هم گفته خوردن مال یتیم خوردن آتشه، یا مثلا تجاوز یا زنای محسنه یا هر زنا، کلا رابطه نامشروع، آتش مثلا اینطوری مجازات میشه اگر توبه نکنن. اینا واقعا تو آتش میسوختن. من چند نفر رو دیدم تو قعر جهنم بودن، یکی که آتش میخورد به خاطر خوردن مال یتیم. و بعد از اینکه تو این دنیا اومدیم، حالا من سعی کردم که بهشون بفهمونم، ولی فکر نمی کنم اونجوری که بخوان بفهمن، یعنی نمیخوان قبول کنن اون دنیایی وجود داره. اکثرا میگن ما که نرفتیم ندیدیم، ولی من خودم تا اون زمانی که روح از تنم جدا نشده بود میترسیدم از مرگ، چون فکر کردم تو قبر جسمم ببخشید موش و عقرب و مار و اینا میخوره و چیزی از جسمم باقی نمونه. شب اول قبل میترسم، فکر کردم مثلا به هر حال چیزی تصوری از روح به اون صورت نداشتم که بدونم مرگ اصلا برای کسایی که حق الناس و حق الله گردنشون نیست ترسی نداره. ولی خب الان بعد از اون من به خیلیا گفتم شما رو اونجا دیدم این شکلی، یا بعضیا قبول کردن بعضیا قبول نکردن، اما من خودم سعی میکنم که همون چیزی که هر وقت بخوام گناهی رو مرتکب بشم یادم بیاد از اون. شاید منم البته نمیگم از اون سال خیلی شاید گناههای مرتکب شدم، مثلا حالا یا داد بیدادی کردم یا به هر حال هر چی بوده قضاوتی کردم، اما همه ما انسان ها جایز الخطا هستیم. نمیگم که من چون اون دنیا رو دیدم الان پاک معصومم، نه اصلا این قضیه نیست. اما اینو باور دارم، اینو با تمام وجودم منو بکشن تیکه تیکه من بکنن، من باور دارم که اون دنیا وجود داره، خدا هست. خدا همین الان در تک تک وجود من هست، در تک تک لحظات من هست، لحظاتی که زندگی میکنیم به هر حال هست. و من لذتی که الان با نماز خوندن و قرآن خوندن میبرم و اینکه حتی همطوری تو خیابون با ماشینم پشت فرمون رانندگی میکنم، خدا رو فقط در نظر میگیرم، آسمون رو میبینم، خدا رو میبینم. من به آسمون نگاه میکنم، به زمین نگاه میکنم، به دخترم، به زیبایی دخترم نگاه میکنم، خدا رو میبینم تو وجودش، چون نوری از خدا و ذره‌ای از خدا در وجودش هست، در وجود همه ذرات هست. و اینکه حس خوب به من میده، مثلا جاهایی که نور خدا رو حس میکنم، یعنی شیاطین رو حس نمیکنم، اینو به اصطلاح حس خوب به من میده. و این باعث شد که کسایی که به اصطلاح توی حق و ناس گردنشونن
نمیگم سادات، کسانی که به اهل بیت اینو به من گفتن فلانی به اهل بیت ارادت اشکش برای امام حسین در آمده، نمیتونیم اندازیمش جهنم. چشمی که اشکش برای امام حسین در اومده نمیتونیم اندازیم جهنم، مگر اینکه و جالب یه چیزی دیگه بهتون بگم، اینو من درک کردم، حالا سری پیش فکر کنم اینو نگفتم. کسی که اون دنیا الان تو اون دنیا مثلا الان روح برزخیش حالتهای بدی داره، اینجا هم یک روحش حالتهای بدی داره. ببینیم بعضی ما دلمون گرفته، حالمون بده یا عصبی هستیم، ببینیم یه کاری کردیم، یه چیزی شده که اونجا هم الان روحمون برزخیه، میگن روح برزخیه، حالت برزخیش آشفته‌ای داره. این به خاطر گناهایی که انجام میدیم، به خاطر گناهایی که حق و ناس به گردنمون میاد، یه چیزی ناراحت کننده به اصطلاح که ما به کسی وارد میکنیم، بعدش باستابش برمیگرده به سمت خودمون. حالا جدیدان میگن هر عکس العمل کارهای خودمونه که ما هم این دنیا تجربه میکنیم میبینیم، یعنی به هر کی بدی کنیم همون بدی رو خواهیم دید و به هر کی خوبی کنیم خوبی رو میبینیم. اما اگه کسی تو خوبی کردی که به بدی کرده، میگن واگذار کن به خدا، چون خدا حال دلتو خوب میکنه. اگه یکی بهت حسادت کرد، اگه یکی به تهمت زد، اگه یکی افترا بهت بس، فقط به خدا باید توکل کرد، چون واقعا خدا وجود داره. من لحظاتی بوده که هم اون دنیا وقتی که روح از تنم جدا شده بوده، با تمام وجود به خدا توکل کردم، خدایی که میدونستم هست، خدایی که میدونستم یک نور عشقیه، اون سمت ته تونل، من باید به اون برسم. ولی توی ایستگاه اول موندم، بعد رفتم توی بهشت سمت مادر بزرگام و برادرم و اونجا دیگه نتونستم به اون نور برسم و اونجا به اصطلاح بر دعایی که خاله بیگم و مادرم برای من کرده بود و برای حال برادرم اونجا برای من دعا کرده بود، دعای مرده بیشتر از دعای زنده اثر داره. و اونجا مادر بزرگم دعا کرده بودم فقط بچه من یتیم بزرگ نشه، چون مادر خود من یتیم بزرگ شد و زندگی بسیار سختی داشت و الان خدا رو شو یکم در آسایشه، وگرنه بنده خدا خیلی سختی کشید. به هر حال اونجا من از ته دل از امام حسین شفاعت خواستم و امام حسین با لشکرش اومدن، با یه لشکری بود اومدن که خیلی به اصطلاح حس خوب، انرژی خوب، حال خوب من ازشون گرفتم و اونجا من فهمیدم، با حالا نه با چشم بگی، درک کردم که آقا به همون نوری که کنار منه میگه این خانم، این دختر خانم، این خانم که سر زایمان اینطوری شده اومد 40 حرم من و از من بچه خواست، الان بچه خدا بهش داده، آقا هم دعا کرده برای ما، بعد خودش بره بچهش بمونه، این بمونه برای بچهش بمونه و خدا، یعنی پیمانه عمر من همون 29 سال بود، من باید تو همون 29 سال کلن میرفتم و اینجا واسطه ها خیلی قوی عمل کردن و اینجا شفاعت امام حسین و حضرت ابوالفضل خیلی قوی عمل کرد و اگر من میمردم امام رضا هم و امام علی هم شب اول قبر به دیدن من می اومدن، چون لحظه مرگ من بعدن، حالا من سری پیش گفتم، برای من تداعی شده بود. اونجا به من نشون دادن که وقتی که منو میذارن توی قبر چه کسانی خوشحالن، چه کسانی ناراحتن و خودم چه چهره‌ای دارم، چهره فامیلامو دیدم، اطرافیان دیدم، مردم مثلا هر کسی که اومده بود اونجا، من درک کردم که اینا چجور آدمه، حسشون نسبت به من چیه، کی واقعا ناراحته، که اکثرا 98% واقعا ناراحت بودن از مرگ من و اونجا من متوجه شدم که به خاطر اینکه من زیارت نجف اشرف رفتم، زیارت امام رضا بارها و بارها رفتم و از ته دل با دل شکسته بارها گریه کردم و پیش امام رضا رفتم و حرم امام علی رفتم، اونا علاوه بر عمه دیگه به دیدن من می اومدن
و گفت، و اون نوری که کنار من بود گفت تو الان اگه بری معلوم نیست شاید گناه بکنی دیگه، این کسی نیاد به دیدنت، اون مثلا خراب بشه. خیلی باید مراقب اعمالت باشی که دیگه مثلا کارهای بد انجام ندی، که یه کارهای انجام ندی که گناه باشه. و یه چیزی دیگه که خدمتتون عرض کنم اونجا من متوجه شدم اینه که ما در قبل از این که به دنیا بیاییم مثلا در عالم زر خودمون پدر مادرمون رو انتخاب میکنیم. من خودم یه تیکه نور بودم اولش، بعد به من گفتن تو باید بری به دنیا و قشنگ مادرم رو در حال لباس شستن تو حیاط زیر درخت انگور دیدم که انگار پسرش تازه فوت کرده بود، محمد شیرخواره در 6 ماهگی مسموم شد و فوت شد. دوست داشت این سری که حامله میشه مثلا به یه بچه بیاره که دختر باشه، و وقتی هم که حتی حامله شد دوست داشت که من مثلا دختر باشم، بچه دختر باشه، به خاطر که خودش میدونست که فقط دختر به دردش میخوره. میگم من برای تنهایی خودم چون مادر نداشت، دقیقا همین از ذهنش گذشت، من که مادر ندارم، پدرم مرده، همش پسر دارم، خدا یه دختر به من بده برای تنهاییام. نذر کرده بود سال یه خروس بکشه ببره زیارت خیرآباد به نیت این که من دختر بشم. و من اونجا مادرم رو دیدم و پدرم رو دیدم و به اصطلاح اطرافیان رو دیدم و با اون خانواده، با اون شرایط، با اون تو روستا بودن انتخاب کردم، به خاطر مادرم انتخاب کردم که از بطن این مادر به دنیا بیام. و همچنین دختر من خودش منو انتخاب کرد که از بطن من به دنیا بیاد. و هر کسی اینجا این چیزی که من درک کردم، هر کسی خودش راه و روش زندگیشو انتخاب میکنه اونجا. یکی دوست داره قاتل بشه، یکی دوست داره مؤمن باشه، یکی دوست داره در تحصیلات داشته باشه، هر کسی خودش تقدیرشو اونجا انتخاب میکنه. ولی وقتی ما به دنیا میایم، از جنینی در میایم و به دنیا میایم، فراموش میکنیم که قبلا خودمون انتخاب کردیم. بعد وقتی که میمیریم اونجا به ما نشون میدن که بله خودت انتخاب کردی، خودت اختیار داشتی و جبر نبوده، چیزی به نام جبر وجود نداره. همه ما در عالم زر حق انتخاب داریم. گفتم میتونیم خودمون خوب باشیم، میتونیم راه بد رو پیش بریم و بعضی هم دوست داریم خوب باشیم ولی دیگران نمیگذارن که خوب باشیم. یعنی یک بلاهای سر آدم میارن، یک کارایی میکنن که در مقام دفاع شما هم کار اعمال انجام میدی که به هر حال در مقام دفاع انجام دادی و اون میگه خب تو هم این کارو بد انجام دادی، مثلا من اگه بدی کردم تو هم بدی کردی. و اینا چیزایی هستش که تو سرنوشت، تو تقدیر نوشته میشه. یعنی ما از قبل از این که به دنیا بیایم، از قبل از این که اصلا وارد این دنیا بشیم، خودمون دوست داریم بیایم اینجا کنجکاوی کنیم یا مدتی باشیم باز دوباره برگردیم تو اون عالم. ولی این خیلی مهمه که وقتی ما داریم انتخاب میکنیم چی رو انتخاب کنیم. وقتی هم که به دنیا میایم ذات خیلی مهمه. ذات آدمی، ذات میگن ذاتش خوبه یا ذاتش بده. یک نفر رو هر کارم بکنی بازم یک مکر و حیله‌ای داره. اون اونقدر که گناه و فکر شیطانی داشته، شیطان با روحش عجین شده و باعث میشه که این کارهای به اصطلاح کارهای بد انجام بده. یک انسان میتونه از ملائکه بالاتر بره ولی میتونه از شیطان هم پستر بشه مقامش، بستگی به انتخاب خودش داره. و ما از قبلش انتخاب کردیم که از چه پدر مادری به دنیا بیایم و وقتی هم که به دنیا میایم خودمون راه زندگیمون رو انتخاب میکنیم. این که بگیم خدا ما رو بدبخت کرد
ببخشید بندازیم به گردن خدا و گردن پدر مادر، چرا ما رو به دنیا آوردی، چرا ما تو ایران به دنیا آمدیم، چرا ما کجا به دنیا آمدیم، چرا ما از این پدر مادر بدون، چرا من تو بهزیستی نبودم. به صلاح بارها شده حتی خود منم گفتم، ولی این یه چیزیه که ما قبلش انتخاب کردیم و تقدیریه که با انتخاب خودمون امضا کردیم و قبول کردیم این زندگی رو. و وقتی هم که چیزی که من متوجه شدم اونجا فهمیدم، این دنیا همش فیکه، مجازه و ما برای آزمایش میایم. انسان به دنیا میاد برای یکی سجده پروردگار عبادت کنه، یکی آزمایش الهی. ما در 24 ساعت شبانه روز در آزمایش هستیم و چه بهتر که راه درست رو انتخاب کنیم، یعنی راه راست رو انتخاب کنیم. خیلی بهتر از اینه که به فکر این باشیم که فلان کلک و سر کی بزنیم پیشرفت میکنیم. بالفرض هر کلکی به هر کی بزنیم باستابش اولا به خودمون برمیگرده، دوما حال دلمون خراب میشه و حالت روحانی برزخی اون دنیا اون خراب میشه. یه چیزی که من اونجا متوجه شدم این ملاک که حجاب خیلی خوبه، سوره نورم گفته برای حجاب و من خودم مخالف کلا بی حجابیم و اینکه مثلا یه نفر موهاشو نامحرم ببینه یا به هر حال کارهای خلاف عفت عمومی انجام بده. اما خیلی ها بودن اونجا دیدم چادری و مذهبی که در این دنیا اونا رو ما مذهبی و چادری و قدیسه میشناختیم، اونجا رو من تو برزخ تو حالت خیلی بدی دیدم که لباس مندرستنشون بود، نشسته بودن رو به چشاشون به آسمون بود و صورت چروکیده و خیلی خراب، حتی اگر جوان بودن ولی صورت برزخیشون خیلی داغون و تشنه و حتی یک علف نبود که بخورن. منتظر این بودن که فقط قیامت بشه از اون حالت خارج بشن. اونا باید تا قیامت میموندن. به خاطر چی؟ حق الناس، دل شکستن، غیبت کردن، دروغ گفتن، به یکی نسبت بد، حتی تو ذهنمون نسبت به یک نفری بد فکر کنیم و اون طرف اونجوری نباشه این و توبه نکنیم، این اثراتش از ذهنمون از روحمون به آسمون میره و اونجا حساب کتاب میشه. ذره اعمال ما حساب کتاب میشه، چه خیر چه شر. اگر نیت خوب نسبت به یکی داشته باشی، مثلا بگیم آقا این بچه یتیمه، کاش که من پول داشتم اینو جمع میکردم، کاش که من پول داشتم فلانی رو سیر میکردم. اینا رو من اونجا متوجه شدم این حتی نیت ها برات امکان داره خونه تو بهشت بسازن. ولی یه نفر میره واقعا به یه یتیم کمک میکنه اما سر یتیم منت میذاره یا آبروشو میبره یا بهش یه حرفی میزنه، بهتانی میزنه، دلشو میشکنه، به هر حال اون تمام خونه که ساخته آتیش میشه و از بین میره. در مورد ظهور آقا امام زمان خدمتتون عرض کنم چیزی که من اونجا متوجه شدم و درک کردم. تا قبل از این که این اتفاق برای من پیش بیاد، خب من میدونستم امام زمانی هست ولی یقین قلبی نداشتم که ما هم خواهیم دید، ولی شنیده بودم و حتی بعضیا از نزدیکان یا اطرافیان شنیده بودم که امام زمان رو دیدن یا کمکشون کردن. اما اونجا من متوجه شدم واقعا ظهور نزدیکه. مردم بترسین از اینکه ظهور نزدیکه و از اینکه خودخواهی کنین، به دیگران افترا بزنین، حق همو پایمال کنین، جنگ ایجاد کنین، دروغ بگین. ظهور نزدیکه چون ظلم زیاد شده. چیزی که من متوجه شدم ظلم خیلی زیاد شده و امام زمانی ظهور میکنه که مردم واقعا استغاثه کنن و بخوان که امام زمان ظهور کنن. و چیزی که من اونجا متوجه شدم
جنگ میشه توی کشورمون، تو کشور، و میدونستم جنگ میشه و میدونستم اونجا دیده بودم، درک کرده بودم. من اونجا اصلا آقای شهید رئیسی رو نمیشناختم سال 97 که توی مثلا اون اتفاق برای من افتاد. نمیدونستم که ایشون قرار رئیس جمهور بشن، نمیدونستم که چیه، ولی اونجا من درک کردم که شهید میشن. و روزی که رفتم برای کاندید شدن ایشون رأی دادم، من اونجا میدونستم که، یعنی یادم بود که این آقا شهید میشن. و وقتی هم که شهید شدن، حتی فرود هلیکوپترشون توی جنگل، تو کوها که جنازهشون مونده بود و بعد پیدا کردن، من اینا رو درک کرده بودم اونجا. اما به ندرت به کسی گفته بودم، یعنی دوست نداشتم به کسی بگم اون تجربه رو. سالها با خودم کلنجار رفتم تا تونستم تجربه نزدیک به مرگم رو تعریف کنم برای کسی، که اونا باعث شدن که باز من جای دیگه هم تعریف کنم و تو کانال ها گذاشته بشه. و اینکه جنگ میشه و مردم کشورم عذاب میبینن، ناراحتی میبینن و همه متحد میشن و دشمن کافر حمله میکنه، ولی پایانش اینه که دشمن به دست هم ملت ایرانی و به دست ایران از بین خواهد رفت. و بعدم صفیانی ظهور میکنه و ظلم میکنه و شرارت میکنه و خودشو خدا مینامه، و بعد از اون ظهور امام زمان اتفاق میفته. و ظهور خیلی نزدیک چیزی که من درک کردم. امام زمان که ظهور میکنه بسیار یاران واقعی کمی داره. و یه چیزی که من اونجا درک کردم در مورد آقای شهید خامنه ایه که من سری پیش نگفتم، به دلیل که نگن تو به هر حال دارید طرفداری حکومت رو میکنی، ولی من اصلا قصد طرفداری هیچ جناحی رو ندارم. چیزی که اونجا درک کردم، تنها کسی که منتظر واقعی ظهور آقا امام زمان بود و شبها نماز شب میخوند و استغاثه میکرد، رهبر کشورم بود. و من دست ایشون رو تو دست امام زمان دیده بودم که از منتظران واقعی ظهور بودن. و آقا یاران بسیار کمی داشت و همینو من فکر میکردم که در زمان حیات ایشون امام زمان ظهور میکنه، ولی ظاهرا اون چیزی که بوده، ایشون در زمان ظهور هم در کنار آقا هستن، چون دنیاشون پاک بوده، چون دنیاشون نه حق و ناس و یک دل پاک و خیر برای کل ملت ایران میخواستن و از لحاظ معنوی و روحانی بسیار شخصیت بالایی داشتن. و از اونجا من بارها به ایشون ایمیل و نامه زدم و حتی یک نامه از بیت رهبری دارم که از من به هر حال تقدیر کردن و هدیه برای من فرستادن، جانماز و تسبیح، که من هنوز با همون جانماز نماز میخونم و تسبیحم استفاده میکنم و برای آقا صلوات میفرستم. قبل از اینکه جنگ شروع بشه، تقریبا 2 ماه قبل از اتفاقات دیما که به هر حال مردم ریختن تو خیابون و مردم که نه، همین اراذل و باش ریختن تو خیابون و شرارت ایجاد کردن. من اونجا خواب دیدم وقتی که من از کما اومدم بیرون و خیلی به اصطلاح از دنیا برگشتم. البته من از بچگی خوابم خیلی صادقانه بود و واقعا تعبیر میشد، اتفاق میافتاد. اما بعد از این قضیه که به اصطلاح چی شد، خیلی بیشتر، چون میدونم اون دنیایی وجود داره و روح هست و خدا هست و نور و عشق خدا هست، بیشتر مثلا خواب میبینم یا و تعبیر میشه. خواب دیدم که ما یه خونه بسیار بزرگی داریم که این خونه مال همه ملت ایرانه. بعد و افرادی
که بیرون هستن که میخوان ما رو مثلا محاصره کنن و 2 نفر وارد میشن تو این خونه از اراذل اوباش که قلدری میکنن، تفنگ دارن، تفنگ و بمب دارن و رئیس خونمونو میکشن، شهید میکنن. حالا من توی خواب نمیدونستم شهید مثلا یا میکشن رئیس خونمون کیه، فقط میدونستم اون خونه متعلق به یک جای خیلی بزرگیه و مردم همه تو خیابونن، فرش پهن کردن یا نشستن یا تو خیابونن و اطراف خیابون مثلا پشت دیواره شکسته یک سگایی هستن. بند این خوابو که دیدم خیلی ترسیدم و میدونستم تعبیر میشه. حالا طبق تعبیر خوابی که نگاه کردم با شبی که دیدم به هر حال دنبال تعبیرش رفتم و میدونستم تعبیر میشه و خواب دیدم که مردم همه تو خیابونن و من و دخترم و همسرم داخل خیابون هستیم، روی قالی نشستیم. اون قالی تیکه پاره شده بر اثر خوردن موشک و به هر حال مردمم تو خیابون میدیدم. بعضی خونه ها خراب شده بود و بیشتر کسایی که تو اون خونه بودن از بین رفتن، شهید شدن و به هر حال یکی از تو همین خونه خودمون، همین حیاتی که میگم بزرگ بود متعلق به خودمون بود، این 2 قلدری که اومده بود با تفنگ وارد خونه شده بود، اینا رو کشتن و انداختن از خونه بیرون. انشاءالله چیزی که من اون قسمتی که روح از تنم خارج شده بود درک کردم، اسرائیل به دست ایران نابود خواهد شد و همچنین کسانی که زورگویی میکنن و ظلم میکنن انشاءالله نابود خواهد شد. زمان ظهور امام زمان شما زورگویی آمریکا و اسرائیل رو دیگه نخواهید دید، نه اصلا نیستن، اونا درک نخواهند کرد. ظهور امام زمان رو اونا درک نخواهند کرد چون اصلا وجود ندارن و انشاءالله که نابود میشن. و چیزی که من درک کرده بودم و اونجا هم که درک کرده بودم خیلی کسا شهید میشن یا فوت میکنن و واقعا نام نمیبرم از فامیل خودمون یا اطرافیان. من اونجا به من گفته بودن فلانی فوت میکنه، واقعا بعد 4 ماه، بعد 2 سال کسایی که گفته بودن فوت کرده بودن.